Islamic Research Center. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروگرام خود را از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنٹر اسٹوڈیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. در قرآن کریم یک صورت تقابل ذکر می شود. تقابل گفته می شود جانب مقابل، دو جانبین. بعض وقت اوصاف مؤمنین اولا ذکر می شود، بعد از اوصاف مؤمنین اوصاف کفار، و بعض اوقات اولا اوصاف کفار ذکر می شود، بعد از اوصاف کفار اوصاف مؤمنین. این را گفته می شود صورت تقابل. قبلا زجر و تخویف، سزا برای منکرین، مخالفین توحید و قرآن کریم. الله رب العالمین وعد و وعید نمود. همچنین در آیت امروز و بشیر الذین آمنو، در آیت بعدی بشارت برای مؤمنین، برای ایمانداران. و بشیر الذین آمنو، بشارت، خوشخبری برای آنانی که آمنو، ایمان آوردند، و عمل الصالحات، عمل نیک انجام دادن، عمل نیک کردن، کار خوب کردن. ان لهم جنات، یقینا برای آنها
جنات بالاخانه ها می باشد، جنات می باشد برای آن اشخاص هایی که ایمان آوردن، عمل صالح کردن، برایشان الله رب العالمین جنت را وعده کرده است. از جناتی که ذکر شده است تجری من تحتها الانهار، از زیر این بالاخانه ها، از زیر این جنات جاری می شود، جاری می باشد نهرها. به این قسم شما فکر کنید که یک تعمیر است، از زیر تعمیر آب می رود یا در بالای نهر یا در بالای جوی تعمیر بنیاد گذاریده شده است و مکمل تعمیر به پایه تکمیل رسیده است. چیزی که خداوند ساخته و برای ایمانداران، برای نیکوکاران وعده کرده است، آن شی حتمی یقینی می باشد، در آن شکوکات وجود ندارد. از زیر آن بالاخانه ها و آن تعمیرات که برای مردم ایماندار نیکوکار الله تیار کرده است، از زیر آن تعمیرات نهرها جاری می باشند. در امی اسنا، در امی حالت کلما رزقوا منها، هر وقتی که آنها را روزی داده می شود، منها از امو جنت، من ثمرتین از میوه، رزقا روزی، کدام میوه برایشان پیش کرده می شود، داده می شود، خورانیده می شود، قالوا میگویند هذا الذي رزقنا من قبل، جنتی مردم را زمانی که الله رب العالمین برایشان میوجات را پیش میگیرن به خاطری که اینها از آن میوجات بخورن، در این اثنا میگویند که هذا الذي رزقنا من قبل، این آن رزقی است پیش از این برای ما داده شده بود. در جنت مردم جنتی چی میگویند؟ میگویند که این آن رزقی است که پیش از این برای ما داده شده بود، اشاره به طرفی دنیا. و اتو به متشابها، و داده می شود به مثل اینها متشابه، هم رنگ، از نگاه رنگ با یک دیگر ملتبس می باشند، لیکن از نگاه ذائقه، از نگاه لذت، از نگاه خوبی، ذائقه‌شان، لذتشان فرق می باشد. غذای جنتی، میوه های جنتی اگرچه با رنگ مشابه بده باشند با میوه های دنیا، لیکن در حقیقت ذائقه‌شان، لذتشان، خوشبویشان مافوق می باشه، اعلا می باشه، فرق می باشد. قرآن کریم در بعد آیت مثانی ذکر شده است. مثانی به این معنی که در رنگ، در دیدن با میوه های دنیایی تماثل دارن، مشتبه ما میباشن، لیکن زمانی که جنتی نوش جان میکنن، میخورن، برایشان معلوم میشود که
در حقیقت لذتی از اینها و ذائقه اینها به شکل لذت و ذائقه دنیایی نمی باشد، بلکه اعلی، مرتفع، بلند، بسیار خوب می باشد، فرق می باشند. این میوه هایی بود که اشارتا برای جنتی ها الله رب العالمین وعده کرده است. ولهم فیها ازواج برای مردم جنتی فیها در جنت ازواج مطهره زنهای پاک دامن می باشند. ولهم فیها برای مردم جنتی در جنت ازواج مطهره زنهای پاکیزه می باشد. و هم امین مردم جنتی فیها در جنت خالدون همیشه می باشند. و هم فیها خالدون مردم جنتی در جنت همیشه می باشند، همراه آن لذت خورد و نوشی که دارند، همراه ازواجهایشان که خداوند برایشان حور عین عنایت میکند میدهد، اینها با همون لذت و عزتشان در جنت همیشه می باشند. ازواج مطهره خلاصه و مختصر، ازواج مطهره زنهایی هستند که از حیض نفاس، از آن اعمالها، آن نجاستهایی که در دنیایی وجود دارد، این ازواج، این حورهای جنتی از تمام این غلایزها مبرا و پاک می باشند. برای آنها حیض و نفاس، خون و غیره نمی باشد، مکملا صاف ستره پاکیزه می باشند. چنانچه بعضی اقوال است که اما هوا همچنین از این خون ماهواری یا نفاس بود پاک بود، لیکن بلغزانیدن شیطان لعین، اینها لغزانی شدن و چیز غلطی از اینها صادر شد، خداوند از جنت اینها را حکم با خروج کرد. از آن خروج که بعد، از زمان خروج تا به امروز این حیض و نفاس جاری می باشد. زنهای جنتی، حورهای جنتی از تمام کینه و کدورت، حسد، غم، اندو، شکوه و گله، مصیبت ها، از همه امراضهای ظاهری باطنی آنها پاک می باشند. در فرمان، در مطیع شوهرشان می باشند. و همچنین غلمان ذکر می شود. غلمان اطفالهای خرد با خدمت مردم جنتی الله رب العالمین مقرر کرده است. اینها رزق یا آنچه که طلب داشته باشند همین غلمان گرفته آورده پیش مردم جنتی، اینها خورده و نوش جان کرده روان می باشند. و بعضی در از ذهنها سوال وارد می شود که زمانی که اینها اینقدر میخرن، فضلات از اینها کجا می رود؟ در جنت این مسائل نیست. این بدبو، این غم، درد، تکلیف، پریشانی ها در جنت نمی باشد. مردم جنت هر قدر که بخرن، غذای اینها فضلاتشان من حیث یک عرق در جسم انسان ظاهر می شود. آن عرق بدبودار هم نمی باشد، بلکه بوی آن بسیار خوش می باشد، بسیار تر و تازه می باشد.
و شکل مشک، عنتر، عنبر، انتهای خوشبودار می باشد. شکل دنیایی نیست که از جسم انسان عرق خارج شود، بدبو ظاهر شود. نه خیر، مردم جنتی هر آن چیزی که اینها میخورن لذت نوش جان میکنن، من حیث یک عرق از جسمشون خارج میشود، انتهای خوشگوار خوشبودار فضلات در جنت نمی باشد. ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. یقینا الله شرم نمی کند، یقینا الله از مثال بیان کردن شرم نمی کند، یقینا الله شرم نمی کند از این که مثال بیان کند ما بعوضة مثل پشه باشد، فما فوقها یا بالاتر از پشه باشد. الله رب العالمین از مثال بیان کردن خرد بده باشد و یا کلان حیا و شرم نمی کند. چرا؟ بخاطر این که مسائل حق را ظاهر می کند، مخالفین را برایشان واضح می کند تا که معلوم شود که آنها به این مثال خداوند یقین دارند یا نه. همچنین مشرکین مخالفین شکوه و اعتراض داشتند که این راما قرآن کریم راما از طرف خدا، قرآن خداوند نمیفهمیم، نمیدانیم، نمیشناسیم. محمد صلی الله علیه و آله و سلم میگوید که این کلام خداوند است. اعتراض آنها این است که این کلام خداوند نیست. چرا؟ بخاطر این که در این قرآن کریم بعد تمثیلها مثالهایی داده است. اولیاء الله را، اولیاء کرام را در شأن آنها گستاخی شده است، سبب تمسخر و مذاق شده است. الله اولیاءش را این چنین خوار و ذلیل توهین نمی کند. این اعتراض و شکوهی بود از مخالفین، از مشرکین، از منکرین توحید، از منکرین قرآن کریم. الله رب العالمین
این مثال را در سوره بقره و در سوره عنکبوت در بسیاری از سورتها الله رب العالمین به مختلف انواع اقسام مثال داده است به خاطر فهم مردم، به خاطر اینکه مردم مخالفین فهم خود را، عقل خود را در کار بیندازن، بفهمن که مثالی که خداوند داده است به خاطر چی است، هدف خداوند چی است، از این چی فایده گرفته می شود. الله رب العالمین در اینجا جواب می دهد، منکرین را جواب داده است که خداوند از امثالها، تمثیلهای خرد و بزرگ، اگرچه بشه بده باشد، ملخ بده باشد، یا تار کشک، تار عنکبوت بده باشد، این مثالها را که در قرآن کریم داده است، یا بعضی اوقات غلام را داده است، بادارش را داده است، بعضی اوقات نابینا بینا را مثال داده است، این به مختلف انواع، به مختلف تمثیلها و مثالهایی که در قرآن کریم در مختلف صورتها داده است، پیش نموده است برای مخالفین، به خاطر این که عقل سلیم خود را در کار بیندازن، بفهمند که الله قادر است، الله قادر است، الله وحده لا شریک است، الله کارساز مشکل کشا است، و آن اشخاصهایی را که خداوند تشبیه مثال پیش کرده است، آنها به اختیار می باشند، آنها اختیاراتی ندارند، آنها کارساز مشکل کشایی نمی توانند بکنند. لہذا به خاطر این فهم ادراک مردم و به خاطر مخالفین، تا که بفهمند غلطی خود را در کار بندازند، درک کنند که این تمثیلها فضول بیهوده نمی باشند، بلکه به خاطر منفیت مردم است، به خاطر منفیت مردم که حقایق را درک کنند، بفهمند که تمثیل یا مثالی که خداوند من حیث پشه و تار عنکبوت پیش کرده، غلام و غیره دیگر تمثیل ها و مثال ها پیش کرده است، به خاطر حقانیت، به خاطر این که حق را معلوم کرده شود، واضح شود، حق حق است، باطل باطل است. فاما الذین آمنوا، پس اما آن اشخاصهایی که ایمان آوردند، فیعلمون انه الحق من ربهم، آنها میدانند، میفهمند، ادراک میکنند، انه الحق، یقینا این مثالی که خداوند داده است، این مثال از جانب پروردگارشان می باشد، از جانب پروردگاری آن اشخاصهایی که ایمان آوردند. آنها این مثال تمثیل را اقرار دارند، میفهمند، میقبولند، میگویند که این مثال بر حق است. چنانچه در سورت حج، و اما الذین کفروا، و اما آن اشخاصهایی که کفروا انکار کردند، کفر کردند، فیقولون، میگویند، ماذا اراد الله بهذا مثلا، الله چی اراده کرده است، اراده خداوند چی می باشد به این مثال؟ خداوند این مثال را که داده است، اراده خداوند، مقصود خداوند چی است به این تمثیل، به این مثال پشه یا بالاتر از پشه؟ یضل به کثیرا، الله رب العالمین به این تمثیل یا مثالی که داده پیش کرده است برای معترضین، میگوید با واسطه این پشه، با واسطه این تمثیل مثال، الله گمراه میکنه بسیاری از مردم را، و یهدی به کثیرا، و هدایت میدهد به سبب یا به واسطه این مثال بسیار مردم را.
و ما یضل به الا الفاسقین، گمراه نمی شود، گمراه نمی شود به سبب این مثال مگر فاسقین، نافرمان مردم، آن اشخاص هایی که نافرمانی میکنند قول خدا را، حکم خدا را، آنها گمراه می شوند، آنها را گفته می شود نافرمان. تمثیلی که از پشه از خداوند داده است در سورت حج در آخری رکوع الله رب العالمین ارشاد فرموده است. سورت الحج سورة الحج به اعتبار مصحف 22 سورت می باشد، به اعتبار مصحف نمبر 22 و اعتبار جز 17. در آخر رکوع الله رب العالمین بخاطر حقانیت کارسازی اله، مشکل کشایی، مشکل روایی اله، خالق کائنات مخالفین را یک مثال داده است. یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، ای مردمان، ای مردمان، در این کدام جماعت را خاص نکرده است، چنانچه در سورت بقره دعوای سورت بقره یا ایها الناس اعبدوا، دعوای توحید را من حیث عام ذکر کرد با تمام کره انسان بشریت، هر جماعت را در لفظ یا ایها الناس هر جماعت شامل می باشد. اینجا همچنین یا ایها الناس اما الفاظی که در سورت بقره است اینجا همچنین یادآور شده است. ای مردمان، ضریب مثل، یک مثال داده می شود، یک مثال داده شده است، فاستمعوا له، شما برای آن مثال گوش بنهادید، گوش بزنید، گوش خود را، متوجه خود را توسط طرف آن مثال متوجه بسازید، با غور و فکر گوش کنید که الله چی مثال پیش کرده است، چی مثال داده است، هدف خداوند چی است. ان الذين تدعون من دون الله، یقینا آن اشخاص هایی که، آن کسانی که تدعون من دون الله، از غیر خداوند دیگر اشخاص ها را من حیث معبود میپذیرند، میدانند، الله را گذاشته طرف غیر الله، طرف غیر الله از نگاه قبر بده باشد، مزار بده باشد، درخت بده باشد، کوه بده باشد، جین بده باشد، ستاره، آفتاب، مهتاب بده باشد، ولی الله بده باشد، هر آن چیزی که در دنیا وجود دارد و در میان زمین و آسمان وجود دارد از مخلوقات، اگر آن را من حیث کلان معبود دانسته، حوایج خود را در نزد آن انسان پیش کند، آن را خداوند گفته است من دون الله، از غیر خداوند، سوای خداوند. چرا که همراه خداوند شریک ساختن، خدا را گذاشته، الله را گذاشته، معبود یکتا را گذاشته، معبود برحق را گذاشته، اینها غیر را من حیث مشکل کشا و حاجت روا دانستن، نزد آنها فریاد خود را بازرسی میکنند، آواز میکنند، مطالبه خود را پیش آنها اظهار میکنند. لن یخلقوا ذبابا، آن چیزی که شما معتبر، بزرگ، اعلی مرتبه برایش قائل هستی، آن را من حیث معبود، سفارشی، شفاعت یا من حیث مشکل کشا و کارساز
میدانید لا یخلقوا ذبابا، هرگز آنها پشه پیدا کرده نمیتونند. هرگز تمام لا یخلقوا، چقدر معبودان، مدارها، کلانه ها، بزرگانی که شما در نزد شما از معتبر هستند، من حیث مشکل کشا و حاجت روا ساخته در هر گوشه و کناری که می باشند، آنها یک پشه هم ساخته نمیتونند، پیدا کرده نمیتونند. ولو اجتمعوا له، اگر تمامشان، شاگرد، مرید، یار، دوست، تعلقات، انسان، جنیات، همگان آنها یک مش شوند، یک جا بشوند، قوت نیرو باید یک دیگر بسازند، کوشش کنند که یک پشه بسازند، نمیتونند که یک پشه بسازند، پیدا کنند. و این یسلبهم الذباب شیئا، پیدا کردن پشه بسیار دور، بعید می باشد از عقل انسان، از عقل سلیم انسان دور می باشد. زمانی که آنها پشه را پیدا کردن نمیتونند، این را بجای خود بگذارید. و این یسلبهم الذباب شیئا، اگر پشه از خوراک آن معبودانشان، کدام چیزی را در دهنش گرفته و پرواز کند، از امو محفل خارج شود، لا یستنقذوه من، امین پیر است، درخت است، چوب است، شجر است، ولی است، هر آن چیزی که نزد شما معتبر است، پیر کلان شما هست، اینها طاقت توانایی ندارند که چیزی را که پشه در دهنش گرفته و پرواز کرد، امو اشیای خوردنی را از دهن پشه گرفته در طعام خودشان واپس بگذارند. ضعف الطالب والمطلوب، طالب هم کمزور است، مطلوب هم کمزور است. طالب شخصی که از او امید داره که این حاجت روایی مرا میکند، طاقت و توانایی دارد که هر آن چیزی که حوایج مشکلاتی که من دارم، غم تکلیفی که دارم، این غم و تکلیف مرا دور میکند. مطلوب آن را گفته می شود که آن من حیث قبر است، یا من حیث مزار است، یا کدام درخت است، چنار است، یا توت است، یا شهتوت است، دیگر اشیاها، کدام درختی که سایه‌دار است، در آن درخت جین است، یا علاوه از این پری، کدام چیزی که بده باشد، اینها اون درخت را با عقیده خودشان، با زعم باطل خودشان میگویند که تمام مشکلاتی که ما داریم این درخت حل میسازد. امو درخت، امو قبر، مزار، آن را مطلوب گفته می شود. در سورت احقاف جزی 26 الله رب العالمین ارشاد فرموده و هم عن دعائهم غافلون، عابد از معبود مطالبه میکند، التجا میکند، دعا میکند، مشکلاتی که داره پیش از او حوایج خود را اظهار میکند، مصیبتی که بالاش آمده است پیش امو پیرش، مزارش رفته و کلانش رفته و التجا میکنه و ادعا داره که امی هوای مشکلاتی مرا، امی غمی مرا، امی تکلیفی مرا، پریشانی مرا دور بساز. و هم عن دعایم غافلون، و قبر است یا مزار است، هر آن چیزی که است، آن از آن شخصی که دعا میکند، درخواست میکند، تکلیف دارد، از حال از او بیخبر است. و مرده، و قبر، و مزار، و درخت، علاوه از این هر آن چیزی که غیر از خداوند پرستش کرده شود، آنها از درد، از تکلیف، از حالات، از پریشان
پریشانی آن اشخاص هایی که در نزد اینها آمده، در پیش اینها آمده دعا میکنن، مطالبه میکنن، درخواست ظاهر میکنن، بخبر هستن، هیچ معلوم برایشان نیست، نمیفهمن که نزد ما کی آمده است کی نیامده است، قطعی خبر ندارن. مکمل الله رب العالمین ارشاد فرموده که غافلون آنها بخبر هستند. لیکن زنده مردمای زنده، مریدین، کسانی که عقیده شون هست، آنها انتهایی به یک خشوع و عاجزی نزد آنها آمده، اما حوایج خود را پیش میکنن، مشکلات خود را پیش میکنن و او از شخصی که مطالبه میشوه، درخواست میشوه، او مکمل بیخبر است. او شخصی که آن ذاتی که خبردار است و الله الرحمن است، او خالق یکتا است. آن خالقی است که انسان را پیدا کرده است، از انسان تمام حرکات انسان را میفهمد، آگاه است، میداند، میبیند. لیکن افسوس این انسان خالق حقیقیش را گذاشته، انسان خالق حقیقی خود را گذاشته، مشکل کشای حقیقی خود را گذاشته، متصرف کارسازی خود را گذاشته. شخصی که این انسان را آفریده است دنبال غیر خداوند می شود، آنم مخلوق است، اینم مخلوق. مخلوق از مخلوق چی تقاضای؟ بله، بعد احیانا مخلوق همدردی به مخلوق میکند، لیکن در معاشره، در بعض معاملات این درست است، کاربند میشوند، همدردی یک دیگر امکانات است. لیکن آن اشیاهایی که از امکانات بشر نمی باشد، به طور مثال یک بیماری است، این بیماری را انسان دور بکند، از طریق تداوی یک وسیله و سبب می شود. اگر خداوند شفا بدهد فبها و نعمه، وگرنه این بیماری را آورده چی؟ به خاطر چی آمده؟ علت چی بود؟ علت این بیماری به اعمالهای ما. انسان زمانی که کدام گناهی از این صادر می شود، اگر گناه صادر شود، خداوند یگان بخار، یگان تکلیف، سردردی، یگان مصیبت بالایش میارد، با واسطه امو تکلیف بیماریش دور می شود. یا اگر کدام گناهی نکرده است لیکن همچنین در کدام بیماری مبتلا می باشد، این بیماری که برای این انسان آمده است از طرف خداوند من حیث امتحان، آزمایش می باشد که آیا بنده مرا می پرسته و از ما کمک و امداد می خواهد، در هر نمازش ایاک نعبد و ایاک نستعین می خواند، آیا آزمایش امتحان مرا صبر و تحمل دارد یا نه؟ اگر صبر و تحمل کرد، درجات از این بلند می شود، درجات از این بلند می شود. از این انسان زمانی که صبر استقامت را اختیار کرد، در دنیا و آخرت سرفراز می باشد. لہذا این تمثیل ها در قرآن کریم، چنانچه در سورت عنکبوت الله رب العالمین ارشاد فرموده است: مثل الذین اتخذوا من دون الله كمثل العنکبوت اتخذت بیوتا. مثال آن اشخاص هایی که معبود گرفتن، شریک ساختن همراه خداوند، در مشکلات هوایشان آنها را آن اوصاف می دهند که آن اوصاف فقط برای خداوند می باشد. اوصاف خداوندین را در مخلوقات اینها برابر می سازند. الله رب العالمین تشبیه داده، مثال پیش کرده. کمزورترین خانه از در دنیا اگر از خانه عنکبوت می باشد،
انتهای کمزور ببس خانه است که این انتار عنکبوت از تاره‌های و تاره‌ها جور میکند به خاطر شکارش یا به خاطر دفع ضرورتش، به خاطر برد و باشتش. انتهایی کمزور می باشه که با آن خانه عنکبوت، با تاره‌های عنکبوت دست یا کدام سنگ یا کدام چوب واری شود برسد، یا تیزتر هوا در آن تاره‌های عنکبوت وصل شود بوزید. اگر هوا بوزد آن خانه عنکبوت از بین میره و تباه و برباد می شود. الله رب العالمین تمثیل داده، مثال داده برای آن اشخاصهایی که الله رب العالمین را میگذارند غیر از خداوند. از مخلوقات نظریهشان، امیدشان این است که ما چیزی که میخواهیم پیش این بزرگان، این مزارها و غیره و غیره، مشکلات هوایی ما را در میارن. الله رب العالمین عقیدهشان را تشبیه داد به مطار عنکبوت، به خانه عنکبوت. قسمی که او کمزور می باشد، این چنین هم این اشخاص هایی که الله را میگذارند و غیر از خداوند را پرستش عبادت میکنند، تعظیم و احترامات یا نظر نیاز پیش میکنند، اینها همچنین کمزور میباشند. اعمال اینها در دنیا برباد میباشد، در آخرت خسران میباشد که برایشان ذلت و رسوایی است، هیچ برایشان فایده نیست. تنها خود را تکلیف میدهند در دنیا. عقیدهشان این است که ما در دنیا این بزرگان را، اینها را ما خدمت میکنیم، نظر نیاز پیش اینها میگذاریم، در آخرت سفارش شفاعت ما را میکنند. بعضی از بزرگانی که من حیث پیر خود را دانسته، آنها بنابر ناقص علمشان، به خاطر شکمشان، به خاطر منفیت چند روز زندگیشان مردم را گمراه می سازند. می گویند شما خدمت ما را بکنید، شما خدمت ما را بکنید، هر آن چیزی که شما ضرورت داشته باشید در دنیا و در آخرت. در آخرت نزد خداوند ما من حیث سفارش، من حیث شفیع جور می شویم. آن مشکلات شما را ما نزد خداوند دور میکنیم. ما از طرف خداوند من حیث شفیع جور شده، ما میتونیم که شما را از جهنم دور بسازیم، از عذاب الهی دور بسازیم. لیکن الله رب العالمین با مختلف آیات، سورت مومن و غیر سورتها تمثیل اینها را داده است، مثالها پیش کرده است که اینها زمانی که حساب و کتاب می شود در جهنم می روند. مردمی کمزور طبقه، مریدین به اصلاح، اینها می گویند که الله، این پیرها، این بزرگان ما را گمراه کردند، اینها را ما شفی دانسته، مقرب درگاه خود دانسته. از این لحاظ ما پیش اینها بسیار اعتقاد داشتیم، عقیده داشتیم که اینها در روز قیامت شفیع جور می شوند، ما را از عذاب خودت رها می سازند. الله برای اینها دبل سزا بده، دو سزا بده. اگر یک سزا است، دبل سزا، دو سزا برایشان بده. الله رب العالمین در جواب این مریدان می گویند لکل ضعف، برای هر یک از شما دو چند عذاب می باشد. برای پیر، برای مزار، برای کسی که مردم را گمراه کردند، برای اینها هم دبل عذاب می باشد، دو چند عذاب می باشد. برای مریدین متبعین هم دو چند عذاب می باشد. الله رب العالمین این تمثیل را داده به خاطر وضاحت حق، که اگر ایماندار بده باشد او یقین میکنه که خداوند این مثال را داده است، به خاطر فهمیدن توحید، به خاطر درک کردن
عقل سلیم را در کار بندازد، بفهمد که این تمثیل یک تمثیلی است که الله رب العالمین حیث مقابله و چنین پیش کرده است که اگر شما میتوانید یک پشه بسازید یا پشه کدام خوردنی نوشیدنی پیر شما را گرفتم پرواز میکند، اگر طاقت توانایی دارند پیرایتان آن را برایشان بگوید که از دهن پشه امو خوردنی را واپس کنند، اما نه پشه را جور کرده پیدا کرده میتونند، نه خوراکشون واپس کرده میتونند. لہذا از این تمثیل ها اگر نافرمانی میکنن، انکار میکنن، از نگاه ضد و عناد مردم نافرمان، فاسق مردم، کسانی که حکم خداوند را نمیپذیرند، قبول نمیکنند، این اشخاص ها نافرمانی میکنند و این تمثیل ها که در خداوند داده است، این بالا به این تمثیل ها اعتراض اگر دارند، استهزا میکنند، این مردم نافرمان میباشند. مردم موحدین به امثال تمثیلی که خداوند در قرآن کریم داده است به مختلف انواع هیچگاه اعتراض ندارند، اعتراض نمیکنند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.